هم پوسته های آنها هیچ آگاهی از یکدیگر ندارد. فرضیه حاکم بر جامعه علمی در مورد چگونگی خلقت عالم فرضیه تورمی یا دمیشی است که آلن گاوس در سال 1980 مطرح کرد. بر اساس این فرضیه جهان در اثر دمیده شدن انرژی از یک نقطه از خلأ کاذب و گسترش بسیار سریع در حباب فضا خلق شده است. این گسترش چنان سریع بوده که فضا از حجمی کمتر از یک اتم در طی کسر بسیار کوچکی از ثانیه به اندازه کهکشان راه شیری در آمده است. از نظر علمی هیچ علت خاصی جز نوسانات کوانتومی در خلأ کاذب به عنوان عامل شروع پروسه دمش و ایجاد جهان شناخته نشده است. فیزیک کوانتومی خلأ کاذب را مانند آبی که 100 درجه سانتیگراد دما دارد توصیف می کند. در اثر نوسانات بسیار جزئی حرارت ممکن است که در هر لحظه و در هر کجای این آب حبابی از بخار ایجاد شود. چون احتمال نوسانات کوانتومی در هر لحظه و در هر نقطه از خلا وجود دارد، این امر می تواند باعث شروع دمشی جدید و یک انفجار مه‌بانگ شود. در نتیجه می توان انتظار داشت که جهانهای جدیدی در کنار جهان ما یا حتی در درون جهان ما ایجاد شوند. پس جهان ما اولین و آخرین جهان پدید آمده نیست، بلکه یک حلقه از زنجیره پیدایش جهانهای متعددی می باشد. اگر قوانین حاکم بر ایجاد و تکامل این گونه جهانها را یکسان فرض کنیم، می توان تصور نمود که در درون هر یک از این حبابها جهانی مشابه جهان ما، البته در دوران تکاملی مختلف، وجود داشته باشند. در آن صورت امکان این که کهکشانی مشابه کهکشان راه شیری، منظومه شمسی، سیاره زمین، حیات و انسان در درون آنها باشد بسیار زیاد است. کهکشان‌هایی که روی یک حباب هستند جهان‌های سطح اول رو تشکیل میدن. جهان‌هایی که روی دو حباب جدا از هم هستند به شرط اون که قوانین فیزیکی حاکم بر اونها مشابه هم باشه جهان‌های سطح دوم رو تشکیل میدن. ولی اگر قوانین فیزیکی اونها متفاوت باشه جهان‌های سطح سوم. هنری لیند، دانشمند آمریکایی روزتبار، برای حل مشکلات فرضیه دمشی، فرضیه دمش‌های ابدی را مطرح کرد. بر اساس این فرضیه جهان‌های موازی همانند جهان‌های سطح دوم از حباب‌های جداگانه‌ای تشکیل شده‌اند. اما تفاوت در آنجاست که قوانین فیزیکی در هر حباب با دیگری متفاوت است. پس اگر حیاتی در هر یک از آنها وجود داشته باشد، کاملاً با دیگری متفاوت است. به جهانهایی با قوانین فیزیکی متفاوت، جهانهای موازی سطح سوم گفته می شود. تصور کنید که تعداد زیادی مه‌بانگ با دمیده شدن در شیپور در ابرفضا رخ داده باشد. بعضی از آنها جهانهای سطح دوم و بعضی سطح سوم هستند. در جهانهای موازی سطح سوم، قوانین فیزیک، شکل اتم‌ها، تعداد نیروها و هر آنچه می‌شناسیم به گونه دیگری است. ممکن است در آن جهانها انواع نیروها بسیار بیشتر و متنوع‌تر از نیروهای جهان ما باشد و عناصر برخی از آن جهانها بیشتر و متفاوت‌تر از عناصر دنیای ما باشند. روشن است که در چنین جهانهایی حیات و جانداران بسیار عجیب و غریبی وجود داشته باشند. هرگاه قرآن از جهان آخرت نام میبره مدام تأکید میکنه که زیبایی‌های بهشت و زشتی‌های دوزخ بسیار فراتر از تصور شماست. بدیهی است که ما نمیتوانیم تصویری از جهانی متفاوت را تصور کنیم که قوانین فیزیکی آن با ما متفاوت است. جهانی که اتم‌های آن با آنچه میشناسیم کاملا متفاوتند. پس اگر خداوند بخواهد در قرآن مکانی به غایت شگفت‌انگیز را توصیف کند، بهترین راه نام بردن از تمثیل‌هایی است همچون حوض شیر و عسل
جوی شراب، زنان زیبا و یا آتش دوزخ. دانش کنونی بشر احتمال وجود جهانهای بسیار پیچیده و متنوع‌تری را هم پیش بینی می کند. جهانهایی که حاصل وقایع کوانتومی جهان کنونی ماست، اما از دسترس ما خارجند. به آنها جهانهای موازی سطح چهارم گفته می شود. جهانهای سطح چهارم از احتمالات رویدادهای مختلف ایجاد می شود. مثلا ممکنه همین لحظه که شما دارین این مستند رو می بینید، کنارتون چند تا دایناسور در یک جهان موازی در حال جنگ و نزاع باشن، اما شما از وجود اونا بیخبرید. در جهان ما به علت سقوط شهاب سنگی بر روی زمین دایناسورها از بین رفتن، در حالی که در اون یکی جهان شهاب سنگ از کنار زمین عبور کرده و دایناسورها هنوز حاکم مطلق زمین هستند. اما اگر موجودی وجود داشته باشد که در جهان 5 بعدی زندگی کند، هم از وقایع جهان ما اطلاع دارد و هم از وقایع جهانی که در آن دایناسورهایی که منقرض نشده‌اند، جهانی که او در آن زندگی می کند بسیار وسیع‌تر از جهان ماست و به هر دوی این جهانها احاطه دارد. او به راحتی می تواند میان جهان ما و جهان دایناسورها حرکت کند، درست مثل ما که می توانیم صفحات کتاب 2 بعدی را ورق بزنیم. می بینیم که ذهن دانشمندان امروزی پذیرای باور به وجود بی‌نهایت جهان موازی شده. حال این سال پیش میاد که اگر قیامت حقیقت داشته باشه، در کدام یک از این جهانها رخ میده؟ قرآن در آیات متعدد شکل گیری جهان در قیامت را شرح میدهد. درست همان 6 دوره‌ای که برای خلقت این جهان ذکر کرده است و برای خلقت حیات و زنده شدن دوباره انسانها نیز به کار برده است. اگر این چنین باشد، پس احتمالاً قوانین آن جهان نیز باید مشابه قوانین جهان کنونی باشد. دیدیم که قرآن خلقت دمشی جهان را به دمیده شدن در شیپور تشبیه کرده. اما جالب اینجاست که برای ایجاد آخرت هم دقیقاً از همین تشبیه استفاده کرده است. یعنی اینکه یک بار دیگر در سور دمیده می شود و جهان دیگری خلق می گردد. روزی که در سور دمیده شد، فرمانروایی از آن، او دانای غیر شهود و حکیم آگاه است. بر اساس آیات فوق به نظر می رسی که جهان آخرت جهان سطح دومه، جهانی مشابه دنیای کنونی، اما حاصل یک دمش یا انفجار بزرگ دیگه. پیش از آن که به خصوصیات جهان دیگر بپردازیم، باید ببینیم که جهان ما چگونه پایان خواهد یافت. دانشمندان 3 نظریه عمده در مورد خاتمه جهان مطرح کردند: گسست بزرگ، فشردگی بزرگ و سرمایه بزرگ. اما هیچ یک از آنها انطباق کاملی با توصیفات قرآن از قیامت ندارد، تا آنکه در سال 2014 بعضی از دانشمندان فیزیک از جمله استیفن هاکینگ یک واقعی وحشتناک و غیر قابل باور را پیش بینی کردند. هاکینگ به دانشمندانی که 2 سال قبل در شتاب دهنده هادرونی بزرگ سرن بوزون هیگز را یافته بودند هشدار داد که این ذره به صورت بالقوه میتواند تومار کل جهان را در هم بپیچد. ذره هیگز همان عاملی است که باعث می شود تمامی ذرات دیگر عالم دارای جرم شوند. پیشبینی هاکینگ در صورتی به وقوع می پیوندد که جرم ذره هیگز ناپایدار باشد. فیزیکدانان در شتاب دهنده سرن در جولای 2012 قادر به کشف ذره هیگز شده بودند. عجیب آنکه جرم آن دقیقاً برابر اندازه بحرانی و ناپایدار است. بدین صورت امکان افزایش جرم این ذره به میلیاردها میلیارد برابر وجود دارد. تنها عاملی که جلوی این امر را گرفته یک سد انرژی است. اما بر اساس مکانیزم تونل زنی کوانتومی احتمال عبور از این سد وجود دارد. البته امکان محاسبه زمان رخداد آن به هیچ وجه امکان پذیر نیست.
اگر در هر نقطه از گیتی چنین اتفاقی بیفتد، خلا فرو می پاشد و جرم ذرات در آن نقطه به میلیاردها میلیارد برابر افزایش می یابد. در نتیجه ذرات اطراف با قدرت جذب این مرکز شده، به همان نسبت جرمشان زیاد می شود. این توده سنگین با سرعت نور رشد می کند و جرم آن به قدری زیاد می شود که کل عالم را می بلعد. قرآن از وقوع صیحه یا صدای مهیب همراه با زلزله عظیم صحبت میکنه که ناگهان رخ داده و قربانیان قبل از هر عکس‌العمل نابود میشه. تمامی این وقایع نشانگر فروپاشی خلا در پایان گیتیه. فروپاشی خلا تا حدودی شبیه مهبانگ است. در این حادثه نیز شیپوری گسترش یابنده ایجاد می‌گردد، اما برعکس مهبانگ جهان با صدایی بسیار مهیب از سر گشاد شیپور به درون آن مکیده شده به یک نقطه بسیار کوچک تبدیل می شود. با سقوط اجرام به درون این شیپور جرم آنها بی‌نهایت شده و زمان متوقف می گردد. جهان به یک تکینگی تبدیل می گردد که می تواند دوباره یک انفجار بزرگ دیگر و جهان دیگری را به وجود آورد. قرآن در مورد روز قیامت از دو دمش در شیپور سخن می گوید. با دمش اول گیتی همانند توماری که به دور محور خود پیچیده می شود به دور مرکزی جمع گشته و به پایان می رسد و با دمش دوم آخرت برپا می گردد. عجیب آن که قرآن دقیقاً از توقف و برپا شدن دوباره زمان در این رخداد صحبت می کند. از تو در مورد توقف زمان یا وقوع قیامت می پرسند. بگو علم آن تنها نزد پروردگار من است. کسی جز او زمانش را آشکار نمی سازد. این واقع وزنش در آسمان و زمین زیاد است، بر شما فرا نرسد مگر به ناگاه. می بینیم که قرآن هم به غیر قابل پیش بینی بودن این واقعه کوانتومی اشاره کرده، هم به وزن یا جرم فراوانی که در اثر این اتفاق به وجود می آید و هم توقف زمان. اما اینجا یه سوال اساسی پیش میاد. اگه قرار باشه تمام جهان ما فرو بپاشه، تکلیف اعمال ما چی میشه؟ آیا اطلاعات مربوط به کارهایی که انجام دادیم هم از بین میره؟ کارهایی که ما در این دنیای بزرگ انجام میدیم مثل یه قطره جوهر هستن. وقتی در آب میچکه پخش میشه و حل میشه. پخش میشه و حل میشه. پخش میشه و حل میشه و به نظر میرسه که اثری ازشون باقی نمیمونه. اما فیزیکدانان کشف کردند که در کل جهان ما هیچ اطلاعاتی از بین نمی رود. ثابت شده است که تمامی رویدادهای کوچک و بزرگ این جهان قابل بازسازی هستند. اما تکینگی نقطه‌ای است که در سیاه‌چاله‌ها و یا فروپاشی هیگز پدید می آید و در آن قوانین فیزیک در هم می شکند. موضوع سرنوشت اطلاعات فرو رفته در تکینگی و سیاه‌چاله‌ها بحث داغ فیزیکدانان در دهه گذشته بوده است. اما نتیجه جدیدترین بررسی دانشمندان نشان می‌دهد که تمامی اطلاعات جهان کنونی در تکینگی حفظ شده و هیچ کدام از بین نمی‌رود. اطلاعات درست مثل جوهری که در آب حل شده پراکنده می‌شود، اما نابود نمی‌شوند و روزی می‌توان آنها را دقیقاً بازیابی کرد. اطلاعات مربوط به هر آنچه من و شما در طی زندگی در این دنیا انجام دادیم به صورت کوانتومی در آخرت موجوده. از نظر قرآن سرنوشت آخرت ما رو اطلاعات مربوط به همین دنیا رقم میزنه. 14 قرن پیش، زمانی که هیچ خبری از دانش اطلاعات کوانتومی نبود، قرآن به نقش این اطلاعات اشاره می کند و در آیه 28 سوره جن
تأکید می کند که حساب تمامی اشیا به عدد است. نشانه های عجیبی است، اشاره های پوشیده در پرده کلمات، رازهایی که یک کتاب حقیقت آنها را فریاد زده برای گوشهایی که هزاران سال بعد آنها را خواهد شنید، ذهنهایی که مهر 1000 ساله از اسرار نامکشوف کتاب خواهد گشود، کتابی که به درستی وقایع جهان گذشته را به ما یادآوری می کند و وقایع بزرگتری که پیش روی ماست را شرح می دهد و به آنچه هنوز نمی دانیم چگونه است. اما رسم جهان نشان داده است که آینده پیچیده تر و شگفت انگیزتر از گذشته خواهد بود. دیدیم که بر اساس نظریات دکتر رستگار جهان آخرت به شکلی مشابه جهان کنونی پدید خواهد آمد. در قسمت آینده این مستند به تفاوت‌های میان جهان ما و جهان آخرت خواهیم پرداخت و ساختار طبقات بهشت و جهنم رو از دیدگاه قرآن و بر پایه دانش نوین بررسی خواهیم کرد.